طعم بی‌نظیر این سوپ خامه‌ای بروکلی همیشه به یادت میمونه. با اگ و کوک همراه شو تا درستش کنیم. 50 گرم کره رو داخل قابلمه بریزید. یه دونه پیاز رو تفت بدید تا سبک بشه. یه حب سیر خرد شده رو هم کمی تفت بدید. یک عدد هویج رنده شده، نصف پیمان آرد سفید کمی تفت بدید. 4 لیوان آب مرغ اضافه و مخلوط کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. وقتی کمی غلیظ شد 400 گرم بروکلی خرد شده بریزید و بذارید سوپ کمی جا بیفته. برامون جالبه که بدونیم شما توی پختن چه غذایی مهارت دارید و بهترین غذایی که تا به حال درست کردید چی بوده. در این مرحله یه پیمان شیر، و 100 گرم خامه صبحانه اضافه و مخلوط کنید. نمک، فلفل سیاه و در آخر کمی جوز هندی رو داخلش رنده کنید و بذارید سوپتون خوب جا بیفته. دوستان ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو یاد بگیرید. این سوپ مقوی و خوشمزه رو برای یک بار هم که شده درست کنید. مطمئنم عاشقش میشید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.